همه آدمای این خونه حال تو رو دارن، میفهمی؟ مادر بزرگو ببین، حالش خوب بود ولی خیلی یهویی مریض شد. مامان چی؟ مامان شبانه روز به جای خونش تو بیمارستان مراقب اونه. دیگه کی مونده ها؟ من موندم. من چطوری میتونم خوشحال باشم؟ من آدم همین خونم گلناز. من قصه نمیخورم نه؟ گلناز لطفاً چیزی به مامان نگو، خواهش میکنم. گلناز دارم با تو حرف میزنم. یه جوری ناراحتی انگار خودت هیچ وقت با داداش امران نرفتی بیرون بگردی. یعنی اگه تو بری حلاله و من برم حرومه؟ اگه یکم رفتم بیرون و باهاش تفریح کردم مگه چه جرم بزرگی انجام دادم؟ مغز منو نخور. از اینجا برو. پاشو. میرم. معلوم نیست از چی انقدر عصبانی هستی که هیچ وقت تمومی نداره.